خواستم زنی را که فقط همبسترم باشد. دلم یک دوست میخواهد که یار و یاورم باشد. اگر تقدیر بر این رفت از این بانوان شهر، یکی زیباترینشان عروس مادرم باشد. الهی الهی دختری باشد که بعد از عقد این پیوند نه من درد سرش باشم نه او درد سرم. نمیخواهم نوازش ها فقط پیش از جما باشد، پس از ارضا شدن اما زنم نه نوکرم باشد. و در همبستری حتی یک شرط زناشویی است، نمیخواهم چون مظلوم وزیر پیکرم باشد. نوازش، بوسه، دست او فقط القای دست من، کمی من شوهرش باشم کمی او شوهرم باشد. اگر از شدت گرمای جسمش تب کنم یک شب، نشسته با 2 لیوان آب بالای سرم باشد. اگر آن نازنین ماند بر این پیوند پابرجا، تمام دختران شهر